شبای کریسمس ما وسط یه خونه یه جورایی آشوب زده ایم. یه زن و شوهر که رابطه خیلی خوبی با هم ندارن. این زن و شوهر یه پسر دارن به اسم لیام الان 11 سالشه ولی همچنان خیلی جدی پیگیر اینه که به بابا نوئل نامه بنویسه. مامانش اینجوریه که عالی عزیزم، حتما بابا نوئل میخونتش، اما باباش میگه به نظرت یه خورده واسه این کارا بزرگ نشدی؟ بابا نوئل واقعا بس کن پسر. اما لیام و خانواده‌اش سال سختی داشتن. چراشو بعدا میفهمیم. واسه همین مادر لیام دوست داره که با فکر کردن به کریسمس و بابا نوئل حال لیام بهتر بشه. لیام و خانواده‌اش تازه مهاجرت کردن و اومدن توی شهر جدید. باباش میگه بابا نوئل رو بی خیال، حالا بگو ببینم تو مدرسه اوضاع چطوریه؟ دوستی چیزی پیدا کردی یا نه؟ لیام میگه آره من کلی دوست دارم، یه دوست صمیمی هم دارم، با هم دیگه فوتبال بازی میکنیم، انقدر خوش میگذره. چی فکر کردید در مورد من؟ این که لیام دوست پیدا کرده رو راست میگه، اما فقط یه دونه، اونم اسمش گیبیه. هیچ کدوم هم فوتبال بازی نمیکنن. گیبی میگه خب چرا دروغ گفتی؟ دلیلی نداشت که. لیام میگه کجاشو دیدی؟ تازه بهشون گفتم تو سرطانم داری. نمیدونم چرا گفتم ولی خب باش کنار بیا دیگه رفیق. لیام جدا از گیبی که دوستشه یکی دیگه هم هست که دوست داره باهاش دوست بشه، یه دختری به اسم اما. گیبی به لیام میگه به نظرم بهتر یه خورده واقع بین باشی. آخه چه نقطه اشتراکی بین شما دو تاست؟ لیام میگه جفتمون گربه دوست داریم، به نظرم همین میتونه کافی باشه. الانم میرم و باهاش حرف میزنم. حالا ببین لیام دست و پاشو گم کرده، تو میاد یه حرفی بزنه دوست اما آیدن سر میرسه. آیدن مود اون بچه قلدره و زرنگه مدرسه رو داره، پس کار واسه لیام خیلی سخته. لیام سر کلاس ادبیات نشسته و تو نخ اماس. معلمم مچشو میگیره، بهش میگه جناب آقای ترنر چی جذابتر از درس ادبیات منه؟ میشه بدونمش؟ لیام هم دوباره دست و پاشو گم میکنه و میگه هیچی به خدا من داشتم گوش میکردم. معلم میگه خب جناب ترنر شما که داشتی گوش میکردیم ما داشتیم در مورد چه کتابی حرف میزدیم؟ لیام هم به جای کتاب سرود کریسمس میگه کتاب کریسمس سرود. دلیلش اینه که لیام یه مشکلی داره، اسمش هست نارساخوانی، که قراره همین مشکل یه کاری هم دستش بده. بعد مدرسه لیام به گیبی میگه واسه یه کاری کنم، یه کاری که اما ازم خوشش بیاد. به نظر توی نامم به بابا نوئل ازش بخوام کمکم کنه خوبه نه؟ گیبی میگه ببین رفیق من قضاوتت نمیکنم ولی بپا بچهای مدرسه نفهمن برای بابا نوئل نامه می‌نویسی، اونم تو سن 11 سالگی، وگرنه حسابت باکه. فردا لیام و مامانش میره واسه پست کردن نامه برای بابا نوئل، اما همون مشکل نارساخوانی اینجا خودش رو نشون میده. به جای اینکه بنویسه سانتا مینویسه سیتن یا همون شیطان خودمون. نامه به جای اینکه از قطب شمال سر در بیاره میره جهنم و میرسه به گیرندش. شب وقتی لیام توی اتاقش خوابه شیطان ظاهر میشه. شیطان میگه این نامه رو تو فرستادی پسر جون؟ از اینا هر 1000 سالی یه بار میاد طرف ما، دمت گرم یادمون بودی. لیام ترسیده میگه تو دیگه کی هستی؟ من نامه فرستادم واسه سانتا بابا نوئل، همون پیرمرد مهربونه که آرزو برآورده میکنه، من تو رو نمیشناسم. شیطان حال تازه 2000ش میافته که لیام در جریان نیست چیکار کرده. واسه همین میگه درست فرستادی، من بابا نوئلم، این همون لباسا که دوست داری، ولی نمیشه همینجا پوشید که، واسه همین من با لباس مبدل بیشتر دور میچرخم. لیام میگه خب ناممو خوندی دیگه، آرزومو برآورده کن. شیطان میگه اینجوری کار نمیکنه پسر جون، یه خورده فرق داره، من 3 تا آرزو تو برآورده میکنم، مثل قول چراغ جادو، باحالتره نه؟ نامتم حقیقتا نخوندم، حوصله‌اش نداشتم، فقط یه قرارداد خیلی کوچیک و ساده رو باید باهام ببندی. یا میگه اوکیه ولی من هنوز نمیتونم حرفاتو باور کنم. شیطانم واسه ثابت کردن خودش گربه لیامو جادو میکنه، گربه اسلام دانک میزنه و بعدش هم یه چند کلامی سخن بر زبان جاری میکنه. میگه خیلی خب من فعلا میرم ولی هر وقت به نتیجه رسیدی که چه آرزویی داشتی خبرم کن. لیام همونو میره پیش مامانش، میگه همین الان بابا نوئل اومد تو اتاقم. مامانش میگه عالی عزیزم چه خواب قشنگی، حالا برو بگیر بخواب بقیه‌اش هم خواب ببینی. لیام میگه خواب نبود واقعی بود، واسه ببینم راستی بابا کجاست. مامانش میگه کمرش درد میکرد رفته پایین رو کاناپه بخوابه. صبح داستانو مامان لیام به باباش گفته. وقتی لیام بیدار میشه میگه سلام مامان گفتی شب بابا نوئل اومده بود تو اتاقم؟ باباش میگه آره عزیزم تعریف کرد واسم، ولی خواهشاً تو مدرسه در موردش حرفی نزن، سعی کن خودت هم بهش فکر نکنی، انقدر درگیر افسانه نباشی بهتره. سر کلاس علوم لیام میبینه که اما بهش نگاه میکنه و میخنده، عجیبه. شیطان ظاهر میشه و میگه چیه پسر مگه همینو نمیخواستی؟ برو جلو فرصت خوبیه، این از آرزوی اولت. لیام میره پیش اما و میگه سلام، تا اونجایی که فهمیدم تو هم مثل من پست مالون دوست داری مگه نه؟ گفتم بیام دعوتت کنم با هم بریم کنسرتش. اما هم خوشحال قبول میکنه. حالا دیگه جور کردن بلیطا میمونه که با شیطانه. لیام داستان دیشب و اینکه بابا نوئل کاری کرده که اما ازش خوشش بیاد و به گیبی میگه. گیبی همچنان واقف به اینه که بابا نوئل وجود نداره و همه اینا احتمالاً باید توهم باشه. لیام هم میگه بهت نشونش میدم، خودت ببینی باور میکنی. توی مسیر برگشت شیطانو میبینن که نشسته روی نیمکت پارک. گیبی میگه تو مطمئنی این بابا نوئل؟ نامه‌تو بده ببینم. گیبی میگه نابغه تو نامه رو اشتباه فرستادی، این یارو سانتا نیست سیتنه، تو شیطانو احضار کردی پسر، من دیگه باید برم، خودت میدونی خودت، خداحافظ. لیام رو به شیطان میکنه و میگه من حقیقتو میدونم تو بابا نوئل نیستی. شیطان میگه باشه تو بچه زرنگ درست حد زدی، خب حالا که چی؟ ولی باحال‌تره که من خیلی خفن‌تر از بابا نوئلم. اینکه یه پیرمرد پاشه بیاد کلوچه زنجفیلی بذاره تو جوراب برات جالب‌تره یا اینکه 3 تا آرزوتو برآورده کنه، اونم هر چی که باشه، ولی یه شرط کوچیک داره که شاید خوشت نیاد. لیام میخواد فرار کنه ولی شیطان فریزش میکنه. لیام میگه خوشم نمیاد با یه موجودی حرف بزنم که رو سر شاخ داره. یا خب مشکل شاخه، بیا دیگه نیست. لیام میگه من شرمنده‌ام ولی
ولی واقعا نمیخواستم تو رو احضار کنم. نامه اشتباهی اومده. حالا اگه میشه برگرد جهنم. شیطان میگه نمیشه بزرگوار. من یه آرزوی تو رو برآورده کردم. قرارداد دیگه بسته شده. زمانی میرم که 3 تا آرزوت رو کرده باشی. راستی در راستای همون آرزویی که کردی، ردیف اول کنسرت پست مالون واسهتون صندلی گرفتم. یا میگه ممنون، دمت گرم، ولی نمیخوامش. اینو بگو چی کار بکنم تو میری؟ شیطان میگه عجب زبون نفهمی هستی. میگم قرارداد بسته شده. فقط 2 تا بند داره که خیلی آسونه. من 3 تا آرزوی تو رو برآورده میکنم، هر چی که باشه. بعدش تو روح تو به من میفروشی و تمام. یا میگه اگه نخوام این کارو بکنم چه اتفاقی میفته؟ شیطان میگه من نمیتونم مجبورت بکنم که آرزو کنی، ولی میتونم گولت بزنم که ناسلامتی شیطانم. بعدش هم یه چشم از چیزایی که میتونه لیام آرزو کنه رو بهش نشون میده. وسط جر و بحث این 2 تا بزرگوار، معلم لیام آقای چارلز سر میرسه. میگه این آقا رو میشناسی ترنر؟ لیام هم میگه آره عمومه. معلم میگه عالی، جناب ترنر بزرگ، این بچی برادر شما سر کلاسای من یه جوری رفتار میکنه انگار کلاسای من جذاب نیست، دائما تمرکز منو به هم میزنه. شیطانم از اونجایی که حوصله قرض زدن یه معلمو نداره، یه طلسم سوسکی میزنه و معده استاد به جوش و خروش میفته. لیام داستان شیطان رو واسه گیبی تعریف میکنه. گیبی میگه خب اینکه اوکیه پسر، تو میتونی 2 تا آرزوی خیلی خفن بکنی، هیچ خطری هم واسط نداره. آرزوی سومم نمیکنی، مشکلی هم پیش نمیاد. یا من میگه نمیدونم، شاید حق با تو باشه. نمیدونم، شاه حق با تو. لیام برمیگرده سمت خونه. باید از ننه باباش اجازه بگیره واسه اینکه بره کنسرت پست مالون که فکر نمی‌کنم اجازه بدن. لیام وقتی میاد توی خونه متوجه میشه پدر مادرش یه روانشناس آوردن به اسم دکتر فینکمن. به خاطر اون حرفایی که صبح لیام زده، مامان باباش نگران شدن که نکنه رد داده باشه. دکتر از لیام میخواد هر چی اتفاق افتاده رو تعریف بکنه، اینجور که معلومه اوضاع از اون چیزی که فکر می‌کردن هم عجیب غریب تره. لیام بابا نوئل تو اتاق دیده، بعدش فهمیده که طرف شیطانه، الان میخواد آرزوشو برآورده کنه. بعد از ظهر توی پارک باهاش حرف زده و کل این داستانا. وسط تعریف کردنای لیام زنگ در خونه میخوره. کیه؟ گیبی. میگه سلام، من دوست لیامم. شیطانم اونجاست، البته به عنوان بابای گیبی. میگه همونطور که در جریانی گیبی سرطان داره و شیمی درمانی میشه. لیام به گیبی گفته که میخواد کنارش باشه، واسه همین اومدیم دنبالش. پسر بسیار فوق العاده ای داری آقای ترنر. حالا وقتشه که بریم کنسرت پست مالون. شیطان بچه‌ها رو میبره بک استیج. پست مالون یهویی میاد و با لیام گرم میگیره، انگار 1000 سال میشناستش. پست مالون میگه تو اسطوره زندگی منی لیام، همه زندگی هنری و مدیون تو هم، مرد بزرگ. دمت گرم. حالا چی شده؟ کاملا مشخصه. یه طلسم دیگه از شیطان. همون موقع اما زنگ میزنه به لیام که اومده و نشسته توی سالن. شیطان واسه گیبی هم صندلی گرفته، ولی خب نه ردیف اول، طبقه دوم اون بالا. بعد از تموم شدن کنسرت پست مالون از لیام میخواد که به عنوان اسطوره زندگیش بره روی صحنه. بعدش با هم یه موزیک اجرا میکنن و لیام هم قرش میده. لیام اما رو هم با خودش میبره روی استیج و همینطور شیطان رو. بعد از تموم شدن کنسرت لیام زنگ میزنه به گیبی باهاش در مورد کنسرت حرف بزنه، اینکه بعدش رفتن بک استیج و چه اتفاقی افتاده. باباش هم پشت در حرفای پسرشو داره میشنوه. لیام به گیبی میگه ملاقاتم با شیطان خفن ترین اتفاقی بود که واسم افتاده. بابا لیام وحشت زده میره سراغ مادرش تا اونم بیاد بشنوه بچه‌شون داره چی میگه. داستان خیلی فراتر از یه توهم ساده است انگار. لیام میگه فردا توی کارناوال کریسمس اون اتفاق بزرگی قراره بیفته. اما موقع لیام متوجه سر و صدای پشت در میشه اما کسی اونجا نیست. یه کلاغ میاد دم پنجره، وقتی باز میکنه میبینه شیطانه که خودش رو تبدیل کرده. شیطان میگه عالی بود، کنسرت خیلی خوش گذشت. خب بگذریم، این آرزوی اولت. دومی بگو، باز سری روح تو ببرم بچه جون، علافم نکن دیگه. لیام هم آرزوی دومش رو میگه. آرزوی دوم لیام این بوده که دندونای گیبی درست بشه، به خاطر اینکه همیشه گیبی بابت دندوناش خجالت میکشیده، اما نمیگه که دلیل خوب شدن دندوناش آرزوی خودشه. گیبی شب خوابیده، صبح پا شده دیده همه چیز رواله. وقت کارناوال کریسمسیه، یه جورایی میشه اولین دیت لیام و اما. این وسط گیبی هم هست به عنوان سرخر. توی کارناوال پدر مادر لیام هم اومدن، از حرفای دیشبش فهمیدن که قراره امروز بیاد کارناوال، اما اینکه برای چی اومدن مهمه. وقتی لیام میره یه اسنکی بخره، شیطانو توی دکه میبینه، بهش میگه آرزوی آخر برادر، اما لیام میگه فعلا قصد ندارم روحمو بهت بفروشم. وقتی لیام خوراکیاشو میخره و میخواد برگرده پیش دوستاش، مامانش سر میرسه و یه جورایی خفتش میکنه، با خودش میبرتش توی ماشین به مقصد بیمارستان پیش دکتر فلینکمن، به خاطر اینکه فکر میکنن اوضاع روح و روان لیام خیلی خرابتر از اینه که بشه با یه مشاوره روالش کرد. دکتر میگه عزیزم امشب همینجا میمونی، من میرم بیرون با پدر مادرت در مورد همین قضیه یکم صحبت کنن. شیطان دوباره ظاهر میشه. لیام میگه خب به نظرم وقتش آرزوی سوم رو هم بکنی، مثل اینکه کمک میخوای. نه میتونم کمکت کنم از اینجا بزنی بیرون، چون احساس میکنم زیادی لازمه. لیام ولی زیر بار نمیره، چون میدونه عاقبت آرزوی آخرش چیه. شیطان پار کنشون لیام میده، انگاری گیبی داره سعی میکنه مخ ما رو بزنه با همون دروغی که لیام بهش یاد داده، اینکه سرطان داره و حالش خیلی خوب نیست. خرید ترحم همیشه جوابه، ولی بازم لیام قبول نمیکنه که آرزوی سومش رو اینجا خرج کنه. دکتر داره با پدر مادر لیام حرف میزنه که یکی از پرستارا سر میرسه. میگه توی اتاق همون پسر معروف است دکتر، دیشب توی کنسرت پست مالون بود، خودم هم اونجا بودم، پسر خیلی فوق العاده است.
فیلمش هم دارم نگاه. انگار لیام این که گفته بوده رفته کنسرت پست مالون حقیقتیه. این دیگه مثل شیطان و بابا نوئل یه توهم نیست. اصلا از کجا معلوم داستان بابا نوئل و شیطانش هم واقعی باشه؟ برای همین لیام از بیمارستان مرخص میکنن و برمیگرده خونه. اما لیام بابت اینکه پدر مادرش چقدر نسبت بهش بی‌اعتمادن عصبی و کله میکنه توی اتاقش. لیام الان اعتماد به یه نفر دیگر رو هم از دست داده، رفیق صمیمیش گیبی که داشت سعی میکرد مخ ما رو بزنه. لیام میگه میدونی چیه، من فکر میکردم تو بهترین دوست منی. من آرزوی دوممو خرج تو کردم، بعدش تو اینجوری با هم رفتار میکنی؟ دمت گرم گیبی. اوضاع برای لیام زیادی خرابه. جدا از اون دعوا درگیری های پدر مادر لیام همچنان ادامه داره. اما دلیلش چیه؟ یه سال پیش شرایط اینجوری نبود. لیام کنار خانواده‌اش شاد زندگی میکرد. پدر مادرش با هم خوب بودن و یه عضو دیگه همین خانواده داشت. برادر کوچیکتر لیام به اسم اسپنسر توی تصادف فوت کرده. پدر مادر لیام هم نتونستن با این قضیه کنار بیان. واسه همین هم هست که مدام با هم دیگه درگیرن. لیام هم تحت تاثیر همه این اتفاقاته. واسه همین تصمیم گیره آخرین آرزوی خودش رو استفاده کنه. از پنجره اتاق فرار میکنه و میره هتل، اتاق شیطان، اتاق 666. لیام آرزوشو به شیطان میگه. دوست داره پدر مادرش بازم با هم خوب باشن، مثل قبل، مثل همون موقعی که اسپنسر هنوز زنده بود. لیام میگه اینم از آرزوی آخرم. الان چی میشه؟ میمیرم؟ شیطان میگه نه، اگه رژیم غذایی خوبی داشته باشی، روزی هم 1000 قدم پیاده روی کنی، بعد از 70 سال میمیری. اما از الان دیگه روحت مال منه. شاد باش، شیطنت کن، مردم عذاب بده، چون در هر صورت قراره بیای جهنم پیش خودم. پس دلیلی نداره دیگه خوب باشی. وقتی مادر لیام میره توی اتاقش، میبینه خبری از پسرش نیست. میفهمه که لیام جیم زده. میرن دنبالش تا پیداش کنن، اما خبری از لیام نیست. بعد دعوا درگیری شب و اتفاقایی که افتاده، با گم شدن لیام، زن و شوهر فرصت پیدا میکنن در مورد همه اتفاقا یکم با هم دیگه حرف بزنن. کاری که تا به اینجا ازش دوری میکردن. ولی حرف زدن در مورد مشکل‌ها میتونه همه چیزو حل کنه. اینجوری به جای اینکه خیال پردازی کنین طرف مقابل فکرش در مورد تو چیه، از دهن خودش میشنوی. اینم یه درس زندگی وسط ریکپ فیلم. لیام هم که پیدا میشه. از فردا لیام تصمیم گیره یه جور دیگه زندگی کنه. الان دیگه روحش مال شیطانه. اول از همه با آیدن سرشاخ میشه و سعی میکنه تحقیرش کنه. بهش میگه توی دوزاری هیچی نداری، چون اعتماد به نفس نداری، دنبال مسخره کردن بقیه. این بهت حس قدرت میده، اما بد نیست بدونی که هیچی نیستی، زبان بسته. لیام سعی میکنه جلو قلدرای مدرسه وایس، اما یه مش میخوره. از اونجایی که اگه با آیدن درگیر بشه و بمیره زودتر میره جهنم، بی خیال داستان میشه. دوباره سر کلاس ادبیات آقای چارلز و دوباره گیر دادنش به لیام. اما این دفعه لیام عذرخواهی نمیکنه، حمله میکنه. لیام میگه چرا توقع داری به حرفات گوش بدم؟ هر جلسه یه کتاب معروف دست میگیری و بهش نقدای مسخره میدی. اگه دیکنز بده، چرا خودت یه کتاب نمینویسی که خوب باشه؟ تو اگه ارزشو داشتی، معلم ادبیات کلاس 6 نبودی که حداقل یه کتاب مینوشتی، مگه نه؟ پس بهتره اینقدر به من گیر ندی، همون حرفای بورینگ همیشگی تو ادامه بده جناب آقای معلم. لیام خودش میفهمه تون رفتم، اما دلیلی نداره عذرخواهی کنه. بعد از کلاس اما از دست لیام ناراحته. بهش میگه تو آقا معلم و جلوی بچه‌ها تحقیر کردی. من فکر می‌کردم تو فرق داشته باشی، ولی تو هم یه قلدری مثل آیدن. همین. لیام خونه نشسته و داره ویدیوهای قدیمی داداشش رو میبینه که گیبی بهش زنگ میزنه. ازش میپرسه داشتی چیکار می‌کردی؟ لیام هم میگه داشتم ویدیوهای داداشم اسپنسر رو میدیدم. گیبی میگه نگفته بودی داداش داری؟ لیام میگه حقیقتش اینه که داشتم، الان دیگه نه. اینکه ما مهاجرت کردیم و اومدیم اینجا واسه این بود که نمی‌خواستیم جایی باشیم که من داداشمو از دست دادم. راستی بابت اینکه دیروز باهات بد حرف زدم هم عذرخواهی میکنم. آرزوی آخرم هم کردم، الان دیگه روح من مال شیطانه. و اما شیطان کجاست؟ شیطان برگشته جهنم تا خبر روحی که سرقت کرده رو به ما فوقش بده. اما شیطان بزرگ میگه خسته نباشی گل پسر، گل کاشتی ولی بد کاشتی. کل معاملت با اون پسر لغوه، بیفایده بود. پسر بعد 3 تا آرزوی خودخواهانه و شیطانی بکنه، نه اینکه بخواد بقیه حالشون خوب باشه یا بخواد به بقیه کمک بکنه. در ضمن در جریانم به پسر دروغ گفتی تو شیطانی، تو یه جن دونپایه‌ای با یه ضریب هوشی بسیار پایین. با این شرایط هیچ وقت تو شیطان نمیشی. از همین الانم اخراجی. فرصت دادم به تو، زبون بسته، بیفایده است. خوش اومدی. شیطان یا اینکه الان دیگه بهش بگیم جن برگشته پیش لیام. بهش میگه یه خبر دارم برات بچه جون، معامله‌مون فسخه، نمیری جهنم. دلیلش اینه که حقیقتا خودم روحتو نمیخواستم، همین. ولی وقتی لیام شروع میکنه سوال جواب کردن، اصل داستان از زیر زبونش میکشه بیرون. جن میگه من شیطان نیستم، به دروغ گفتم، البته دوست داشتم باشم ولی الان دیگه نمیتونم. از جهنم تبعیدم کردن ولی قصهشو نخور، جهنم اون قدم که میگن جای باحالی نیست. الان دیگه یه فصل جدید از زندگیم شروع میشه. او راستی آرزوی آخرت هم باطله، چون پدر مادرت قبل از اینکه من بخوام آرزوتو برآورده کنم با هم دیگه خوب شدن. واسه همین یه آرزوی دیگه پیش من داری، بگو چی میخوای؟ این دیگه عواقبی هم نداره. آرزوی آخر لیام که میخواد برآورده بشه اجرایی میشه، اینکه چیه رو فردا صبح میفهمیم. روز کریسمسه. پدر مادر لیام با هم دیگه مثل قدیم خوب و صمیمی شدن. لیام هم از اینکه میبینه دوباره حال اوضاع خونه خوب شده خوشحاله. مادر لیام بهش میگه صبحت بخیر عزیزم، برو پای درخت ببین بابا نوئل چی واسط کادو آورده. و آرزوی آخر لیام برای سانتا، البته سیتن، این بوده که داداشش اسپنسر رو برگردونه و این اتفاق افتاده. اسپنسر برگشته و زنده شده. سازوکارم اینجوریه که توی خانواده هیچ کس به غیر از خود لیام خبر نداره چه اتفاقی افتاده. اما یه نفر دیگه هم هست که توی این بازی با خبره. گیبی زنگ زده به لیام، بهش میگه من با اما حرف زدم در مورد داداشت که مرده، بهش گفتم میدونی که ترحم همیشه جواب میده، واسه همین میخواد که دوباره باهات صحبت کنه. اما مسئله اینه که اسپنسر که الان زنده است
کریسمس. و این بود خلاصه فیلم دیر سانتا تولید سال 2024. ترکیب کردن کریسمس، بابا نوئل و شیطان یه ایده خیلی جالب و غیر منتظره است. این تضاد بین خوبی و بدیه میتونه روند فیلمو جذابش بکنه. البته اگه توی پردازش هم به میزان ایده پردازی خلاق بود خیلی خفن‌تر میشد. جک بلک نقش شیطان رو بازی میکنه که مثل همیشه عالیه، به بهترین شکل اجراش میکنه. یه انرژی عجیب غریبی داره جک بلک که توی همه فیلماش بهت حال میده. دوستش دارم. کاراکتر اصلی و اون پسر بچه یعنی لیام هم جالبه و میشه گفت یه جورای قابل قبول بازیش. یه چیز جذابی که این فیلم داره موسیقی هایی که توی فیلم استفاده شده ازش کاملا به فضای کریسمسی و شادی که فیلم باید داشته باشه کمک کرده. اما اگه بخوایم بریم سراغ نقطه ضعفاش، اولین چیزی که نقطه ضعفشه به نظر من اینه که داستان قابل پیش بینیه. خیلی راحت میتونی پیش بینیش بکنی و حدس بزنی قراره چه اتفاقی بیفته. شخصیت پردازی عمیقی اتفاق نیفتاد، یه جورایی اصلا شخصیت پردازی اتفاق نیفتاد، البته به غیر از جک بلک. مابقی کاراکترها همشون کلیشه. در کل فیلم بابا نوئل عزیز یا دیر سانتا یه فیلم سرگرم کننده و خانوادگیه برای اینکه یه عصر بشینید دور هم ببینید و لذت ببرید. اگه دنبال یه فیلم با داستان پیچیده با شخصیت‌های عمیق‌تری، کلاً ژانر رو باید عوض بکنید، چون توی فیلم‌های کریسمسی پیدا کردن یه فیلم این تیپی کار سختی که البته الان می‌خوام یکشو بهت معرفی کنم. و اگه بخوام به این فیلم من نمره‌ای بدم، نمره من در پایان 6.5. حالا که تا اینجا اومدیم بریم سراغ معرفی فیلم بعدی که اونم توی ژانر کریسمسیه، با این تفاوت که خیلی داستانش باحاله. داستان فیلم در مورد یه دختر جوونیه به اسم کیتی یه زندگی پر از اشتباهات ریز و درشت داره، اما بعد از ملاقاتش با یه پسر مرموز فرصت تغییر توی زندگیشو پیدا میکنه، تغییری که زیادی اساسی و خفنه. این خلاصه فیلمی که همین الان روی صفحه داره بهت ساجست میشه که پیشنهاد میکنم حتما ببینیش. اگه ویدیو رو دوست داشتی حتما لایکش کن و کانال خودت رو هم سابسکرایب کن. از اینکه وقت گذاشتی ویدیو رو تماشا کردی ازت صمیمانه متشکرم و در پایان بوس بهت. سم سینما خلاصه فیلم های اعلان دار. سم سینما بهترین کانال خلاصه فیلم دنیا.